بسم الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سر کلاس کار میکنیم که چطور ما در کویک بوکس دسکتاپ کلاس جو کده میتونم. کلاس به چی خاطر ما در کویک بوک جور میکنم؟ در وقتی که یک کمپانی یا یک بزنس در چند جای دفتره یا آفیس یا برانچ داشته باشه، به او خاطر ما برش کلاس جور میکنم که مثال یک کمپانی است در چند هیواده او دیگه برانچ ها داشته باشه و میخواه به هر برانچ جدا جدا ریپورت داشته باشه، به او خاطر این کمپانی در هید آفیس یا در مین برانچ کلاس ها جور میکنه و ریپورت هایش دیده میتونه. یا در ولایت ها مثال برانچ ها داشته باشه، در مین آفیس که در مرکز باشه در او برش کلاس جور میکنه و ریپورت های جدا جدا از هر ولایت جو کده میتونه. ما پیش از که کلاس جور کنم در اینجا در لیست ما میبینیم که ما کلاس لیست دارم یا نه. در اینجا کلاس لیست نیست، ما میرم به ایدیت و در ایدیت میرم به پریفرنسز سر کلیک میکنم. اینجا اول که هستن اکاونتینگ، سر اکاونتینگ کلیک میکنم و بعد از این ما کمپانی پریفرنسز سر کلیک میکنم. اینجا شما دیده میتونین کلاس سر یوز کلاس تریکینگ فار ترانزکشن سر کلیک میکنم. بعد از او سر اوکی کلیک میکنم. این که سر اوکی کردم اینجا میم با لیست، اینجا شما دیده میتونین کلاس لیست سر کلیک میکنم. اینجا از پایین از کلاس سر نیو کلیک میکنم یا از کنترل اینم میتونم. اینجا ما کلاس جور میکنم با کمپانی فور اگزامپل ABC مین آفیس سر اوکی کلیک میکنم. باز یک دیگه کلاس جور میکنم با ولایت فور اگزامپل ABC ننگرهار. باز سر اوکی کلیک میکنم و میخوایم دیگه جور کنم کلاس فور اگزامپل کنترل این و به نامی بلخ سر اوکی کلیک میکنم که این کلاس های چی هستن. این باز بر ما نشان میده ریپورتی هر ولایت جداگانه در وقتی که ما ترانزکشن ریکارد میکنیم. اگر میخوایم این کلاس ایدیت کنم، ما میتونم از اینجا با رایت کلیک و با ایدیت میتونم ایرا ایدیت کنم. اگر میخواین ایرا میک ایناکتیو میکنم که در این لیست گم شو، ما سر رایت کلیک میکنم میک ایناکتیو. اگر واپس میارمش میک اینکلود ایناکتیو سر کلیک میکنم. در اینجا سر ایکس کلیک میکنم می. اگر میخوایم ایرا دیلیت کنم پیش از که یک کلاس دیلیت کنم، کل ترانزکشن های مربوطی این کلاس باید از چی کویک بوک دیلیت شو. میم سری دیلیت کلاس کلیک میکنم، بعد سری اوکی این کلاس چی میشه دیلیت میشه. این لکچر مربوطی کلاس بود و بسیار مهم است با مؤسسات و یا با ارگانیزیشن یا بزنس نا که در دیگه ولایت یا در دیگه هیواده بزنس یا برانچ یا آفیس داشته باشه، برونه بسیار مهم است.